سرخط مهمترین خبرها: یک مرد در وحدت همسرش را با کارد زخمی کرده خودش را آتش زده است. محدودیت نو برای مهاجران در ثمره و مقامات گفتند قانون مسجد روی زنان را منع نکرده است. درود بینندگان عزیز، ساعت در دوشنبه 10 با تازه ترین خبرها در خدمت شما هستیم. امروز 14 آگوست سال 2024 است. یک مرد در شهر وحدت همسرش را با کارد زخمی کرده خودش را نیز آتش زده است. حادثه 9 آگوست رخ داده. وزارت کارهای داخلی 12 آگوست درباره آن خبر داد. به اطلاع منبع، مرد 39 ساله با سبب رشک با همسرش جنجال نموده با بیرحمی مخصوص توسط کارد رنگ‌وبارکنی ساختمانی یا مالیارنیناژ عضوهای حیاتاً مهمش را بریده است. بعد این به اطلاع مقامات، مرد از نقطه فروش سوزشواری بنزین گرفته بیرون از محله اهالی نشین خود را آتش زده است. مقامات گفتند که زن و مرد را به بیمارخانه انتقال دادند، اما احوال سلامتی هر دو وزنین است. جزئیات بیشتر حادثه دسترس نیست. جنجال میان زن و شوهر بر سر رشک قبلا نیز رخ داده بود. 74 منطقه اهالی نشین در ولایت کورسک روسیه زیر نظارت ارتش اوکراین درآمده است. در این باره رئیس جمهوری اوکراین 13 آگوست در شبکه ایکس خبر داد. به گفته زلنسکی، صرف نظر از جنگ‌های سخت، ارتش اوکراین وارد شوی به داخل ولایت کورسک را ادامه می‌دهد. پرزیدنت اوکراین همچنین گفت فاند عوض‌کنی را زیاد کردند. منظور به اسارت گرفتن نظامیان روسیه است که در آینده با اسیران اوکراینی عوض کرده می‌شوند. ولی زلنسکی دقیق نگفته است که تا امروز چقدر نظامیان روسیه به اسارت اوکراین درآمدند. قبلا الکساندر سیرسکی، فرمانده ارتش اوکراین، به ولادیمیر زلنسکی گزارش داد که حدود 1000 کیلومتر مربع خاک روسیه در اختیار ارتش اوکراین است. الکسی سمیرنوف، اجرا کننده وظیفه‌های گوبرناتور ولایت کورسک، به رئیس جمهوری روسیه ولادیمیر پوتین گزارش داده بود که ارتش اوکراین 28 نقطه اهالی نشین را زیر نظارت دارد. در همین حال مجله وال استریت ژورنال گزارش داده است که روسیه یک قسم نیروهای خود را از منطقه‌های اشغال شده اوکراین برآورده به ولایت کورسک فرستاده است. ارتش اوکراین 6 آگوست به ولایت کورسک روسیه حمله کرد. در ولایت سمر روسیه برای مهاجران محدودیت نو جاری کردند. بر اساس گفته‌های والی ولایت، من بعد مهاجران حق استحصال و فروش چند نمونه محصولات از جمله دارو، محصولات شیری، تماکو و مشروبات را ندارند. محدودیت از ماه نوامبر امسال به اجرا می‌دارد. مهاجرانی که با پتن کار می‌کنند همچنین نمی‌توانند در کارخانه‌های استحصال خوراک کودکانه و محصولات نانی کار کنند. بر اساس قرار والی ولایت سمر، همچنین سودای چکانه و بیرون از دکان و بازارها برای مهاجران منع کرده می شود. مقامات سمر قبلا کار کردن مهاجران در بخش‌های نقلیات جمعیتی، تاکسی و نظام معارف را منع کرده بودند. منطقه‌های روسیه یک پس دیگر کار کردن مهاجران در بعضی بخش‌ها را منع می‌کنند. از جمله مقامات کراسنایرسک روسیه اخیراً فعالیت مهاجران را همچون راننده تاکسی و فروشنده مشروبات و تماکو در مغازه‌های مخصوص منع کردند. یک مقامدار وزارت کارهای خارجی تاجیکستان میگوید قانونگذاری کشور به مسجد رفتن زنها را منع نکرده است. فرخ شریفزاده، معاون وزیر کارهای خارجی 13 آگوست در نشست با حضور کارپوس‌های دیپلماتی مقیم دوشنبه و خبرنگاران گفت به مسجد نرفتن زنها در تاجیکستان به خصوص زنان مسلمان سنی جنبه دینی دارد و قانونگذاری محدودیت برای آنها جاری نکرده است. اشاره معاون وزیر به تعلیمات مذهبی حنفی است که توصیه می‌دهد زنان نمازشان را در خانه خوانند. در این زمان فرخ شریفزاده افزود زنان پیروان اسماعیلی و هم رویه‌های گوناگون دین مسیحی به عبادتخانه‌ها رفته عبادت می‌کنند. حدود 10 سال است که زنان در تاجیکستان نمی‌توانند به مسجد رفتن نماز خوانند و این کار بارها انتقاد سازمان‌های حامی حقوق را به میان آورده است. شورای علمای تاجیکستان با تکیه به بعضی فرمانده‌های مذهبی حنفی فتوا داده است بهتر است زنان نمازشان را در خانه ادا کنند، هرچند دین اسلام به مسجد رفتن زنها را منع نکرده است. در برخی کشورهای اسلامی برای عبادت زنان در مسجدها جای علاهیده جدا می‌کنند. صبح امروز 14 آگوست ورزشکاران تاجیک که در المپیاد پاریس فرانسه صاحب مدال شدند به دوشنبه برمیگردند. سامان محمدبکov و تیمور رحیموف از نمود جودو و دولت بالتاєв از نمود باکس صاحب مدال‌های برنجی شدند. در شبکه‌های اجتماعی از کاربران دعوت شده است که برای پیشواز ورزشکاران به فرودگاه دوشنبه روند. ما از ساکنان شهر باختر پرسیدیم که نظرشان به کارنامه ورزشکاران تاجیک چی است. پاسخ‌ها را همراه می‌بینیم. وقتی که ورزشکاران تاجیک در صحنه‌های اسپورتی خارج برآمد می‌کردند، من با یک هوس کلان، با امیدی زیاد، با باوری کامل با آنها باور می‌کردم که آنها دستاوردهای زیادی را
به دست میارند. من چی میگم؟ دولت برداشت برداشتن رحمت میگم با آینده با بهتر شود. ورزشکارا گفتنی هم که مقصد پیشروی اشانا میخوام باز هم پیشروی سوز دارن اصلا تاجیکستان هم برنامه یکم میخیزوننده. آرزو داریم که چنین جوانان از راههای هر خیلی بگردن و به تربیت جسمانی و آب و تاب بدن و خلق و وطن خدمت کنند. نه ندیدم لیکن شنیدم که چی کردن جایای نمایان گرفتن فخر میکنیم. تمنا دارم که عزیز بزرگتر باشن، عزیز بلند باشن، عزیز بزرگ باشن. فقط اینجا یک کم چی شد که bayrak تاجیکستان اونجا نبرداشتن، bayrak تایلند برداشتن. خطاگی از طرف بیا بود. لیکن خیلی چی بگم رحمت به بچه‌های تاجیک که در دیگه دولت‌ها رفته چون هنرنمایی میکنن و شان و شرف تاجیکستان، دولت تاجیکستان بعد bayrak تاجیکستان به دیگر دولت‌ها معرفی میکنن که چون جوانای بالیاقت پهلوان در جمهوری تاجیکستان عزیز گلستانمون هستند. ولیکن افسوس که به همه این نگاه نکردن ورزشکاران ما توانستند که در این المپیاد سزاوار مدال های برنجی گردند و باوری کامل دارم که در المپیاد آینده باز هم با کامیابی های بلند و مدال های طلا سزاوار گشته به وطن برمیگردند و به همه آنهایی که در المپیاد اشتراک داشتند به همه آنها در آینده بردباری ها و غلبه ها آرزو می نمایند. ورزشکارای ما این سال خیلی میدونید المپیاد بود در فرانسه. خیلی بگم ورزشکاران ما کوشش و غیرت کردن خیلی به یک درجه رسیدن. این سال سامان محمد بیکو مدال برنجی گرفت. بعد دولت و باکسیورمون دویم جا را گرفت. مقامات ایران روز 13 اوگوست دعوت‌های غرب را برای دست کشیدن از نقشه قصاص‌گیری از اسرائیل رد کردند. آنها اسرائیل را در کشتن اسماعیل هنیه رهبر سیاسی گروه حماس که آمریکا و اتحاد اروپا سازمان تروریستی می‌دانند مسئول دانسته وعده انتقام دادند. هنیه روز 31 ایول بعد اشتراک در مراسم سوگند یادکنی مسعود پزشکیان رئیس جمهوری ایران در تهران کشته شد. اسرائیل دست و شانش را در این حادثه تصدیق یا رد نکرده است. ایالات متحده آمریکا، بریتانیا، فرانسه، آلمان و ایتالیا روز 12 اوگوست از ایران خواستند که از بحر تهدید حمله به اسرائیل بگذرد. ناصر کنعانی سخنگوی وزارت کارهای خارجه ایران در بیانیه روز 13 اوگوست گفت چون این درخواست منطق سیاسی ندارد. تهدید ایران برای ستانیدن انتقام از اسرائیل نگرانی ها را از احتمال سر زدن جنگ گسترده در خاورمیانه افزایش داده است. بعضی رسانه‌های غربی نوشتند که به احتمال زیاد ایران و گروه‌های طرفدارش در خاورمیانه این هفته به اسرائیل حمله می‌کنند. بخشک روز تاریخ است که مهمترین تحولات تاریخی در روز 14 اوگوست را فرا می‌گیرد. 14 августи соли 1967 қарор дар бораи тадбирҳои рушди илмҳои ҷамъиятӣ ва боло бурдани нақши онҳо дар сохтмони коммунизм қабул шуд. Таърихнигорон мегӯянд зеришёри рушди илмҳои ҷамъиятӣ дар асл ҳадаф пӯшондани қабои илмӣ ба таълимоти коммунистӣ ва муборизаи синфӣ бо рақибони режими ҳукумати шӯравӣ буд ки дар паи он дар паҳнои СССР ба истилоҳ пажӯҳишгоҳҳои илмӣ ҳам таъсис ёфтанд.
14 августи соли 2010 дар синни 83 солагӣ Камолиддин Садриддинзода айни донишманд ва пажӯҳишгари маъруфи тоҷик даргузашт. ӯ аз муҳаққиқони саршиноси адабиёти классикии форсу тоҷик ва яке аз поягузорони анҷумани форсизабонони дунё бо номи пайванд буд. аввалин мудири шуъбаи дастнависҳои раёсати Академияи илмҳои Тоҷикистон дар омӯзиши осори классикон саҳм гузоштааст. аз муҳимтарин корҳои илмии ӯ ба чоп омода кардани 15 ҷилди ёдоштҳои Садриддин Айнӣ, падари худ ва таҳияи матни 9 ҷилдаи Шоҳномаи Фирдавсӣ будааст. шаби 14 ба 15 августи соли 2022 дар синни 80 солагӣ Нур Табаров, адиб, рӯзноманигор ва вазири пешини фарҳанги Тоҷикистон даргузашт. аз намояндагони насли бедори фарҳангиву сиёсии Тоҷикистон Нур Табаров барои тақвияти фарҳанги миллӣ ва истиқлолияти Тоҷикистон заҳматҳо кашидааст. аз ташаббускорони ҷорӣ шудани ҷашнвораҳои театрии Парасту ва Наврӯз буд. شبانه روز گذشته قرب روبل روسی در برابر اسعار ملی سامانه کمی دیگر پست شد. صبح امروز در بانک تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسی به 113 سامان برابر است. 100 دلار آمریکایی باشد تا 1055 سامان ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، این آخرین بخش در برنامه نوید بود. خبرهای از این بیشتر را در سامانه رادیوی آزادی با نشان azadi.org مطالعه کنید و از نظر و پیشنهادهای خود را با ما نویسید. تا فردا، خدا نگهدار.